بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. اما بعد، بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما از بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا اینکه ما در برنامه های بعدی انشاءالله با شما باشیم به وسیله همون سوالات. سوالی که انشاءالله برنامه را باش آغاز خواهیم کرد سوالی است که مونده بود از اون برنامه قبلی. بهتون وعده داده بودم که ایشون سوال کننده فرموده بودن اگر فردی مبلغی رو در اختیارم بذاره که من درش کار کنم، به شرط این که حالا درآمد یعنی از فایده بین من اون به این صورت تقسیم بشه، حالا 45-55 یا 40 با 60. سوال من اینجاست که زکات این در اون قسمت من، یعنی اون فایده که من میبرم، هم زکات وجود داره یا نه؟ باید زکات پرداخت بشه یا نه؟ هرچند که کم باشه یا زیاد باشه لطفاً توضیح بدین. اموالی که در دست شماست دارین درش تجارت میکنین، شما میتونید که به دو گونه این رو زکاتشون حساب کنید. یک، حالا شاید به این طریق بهتر و افضل باشه، و اون اینکه زکات قبل از تقسیم اون عواید و اینهاش فوایدش رو میتونید حساب کنید و حالا هر چیز باشه اصول با ارباح با هم جمع میشه و زکاتش حساب میشه، زکاتش اخراج میکنید و باقی مانده فواید رو بر حسب قانون و شروطی که دارین، حالا 40% 60 باشه یا اینکه بیشتر یا کمتر، به هر حال بین خودتون تقسیم میکنید و طبعا زکات دیگه اینجا مطلقاً ادا شده و بر هیچ کدومتون، نه بر شما نه بر صاحب مال، زکاتی وجود نداره، زیرا که دیگه شما زکاتشون حساب کردین و پرداخت کردین. اما به نحو دیگری اگر باشه که باز خیلی از علما این رأی رو دادن، و آن اینکه شما مال رو، ارباح رو تقسیم کنید بین خودتون و همون مالک مال. حالا مالک مال نصیبش هرچی باشه طبعا بدون شک با اصل مال که حساب میشه در حد زکاتی هست، حد نصاب هست، مثلا این زکات خودش رو پرداخت میکنه، هم فوایدش و هم اون چیزی که داشته، زیرا که اون فواید از این مالی که داشته به دست اومده دیگه. زکات همون مال با زکات اون فوایدش با هم چیه جمع میکنه و پرداخت میکنه. اما اون سهم شما، سهم عامل که حالا نصیب شده و الان در دست خودش قرار داره، اگر از حد نصاب کمتر باشه طبعا زکات نداره و اگر به حد نصاب هم که برسه میبایستی سال ازش بگذره، سال 12 سال قمری. از اون چیزی گذشته سال طبعا بر تحت تملک شما نبوده، یعنی اون ملکش ملک شما نبوده، آخه درسته؟ کارکرد بوده، از چه زمانی به حد نصاب رسیده، باز این حساب و کتابش هم بالاخره اگر دقیق باشه میدونید که سال ازش نگذشته. به هر حال اون اصل صاحب مال طبعا پرداخت میکنن، زیرا که اصل مال به هر حال زکاتی بوده و الان هم سال ازش گذشته، ارباح هم به اون به هر حال پیوست میشه و باش حساب میشه و زکاتش رو میده. اما شما دیگه اینجا زکات ندارین تا اینکه اگر به حد نصاب رسیده باشه، تا اینکه 12 ماه یا 1 سال قمری ازش بگذره، بعد شما چه کار میکنید؟ حالا اگر وجود داشته باشه و صرفش نکرده بودین، زکاتش رو پرداخت میکنین. میگن که اینم بعضی از افراد، بعضی از علما این رأی رو ترجیح دادن، زیرا که به هر حال این که داره عامل هست، داره کار میکنه، به هر حال به وقتش رو گذاشته و احتمال این که خساره کنن، از وقتش ضایع بشه وجود داشته. پس ما سعی نمی کنیم که زکات رو حتی از مال این هم چیه بیرون بره بلکه اول ما تقسیم میکنیم اموال ها رو. صاحب مال ملزم هست به دفع زکات، اما شما زکاتتون نیست تا اینکه 1 ماه ازش بگذره به شرط نصاب.
این خلاصه سوالی بود که از برنامه قبل مونده بود و گفتیم که سعی میکنیم ملخصتر و به هر حال رساتر در برنامه بعدی بهش بپردازیم. سوالی بعدی که هست و آن این که مس بر جوراب که نازک باشه در هنگام وضو گرفتن حکمش چی هست؟ ما میبینیم که خیلی از دوستان ما سر کار که هستن جورابشون در نمیارن و برای آن مس میکنن و میگن که این سنت هست و آیا این درست هست؟ من که این فقط در این منطقه دیدم، دارن حالا از هر نمیدونم بر از جوراب میگه که مس بر جوراب من ندیدم تا به حال. اون چیزی که هست ما خف داشتیم. بله خب خف مشخص اتفاق برش هست، اجماع برش هست که مس کردن برش درسته. خف نوع جوراب هست، از چرم هست و طبعا پوها را میپوشه و آب ازش نمیگذره، چنانچه برادرم خودشون اشاره کردن و بل اتفاق جایز هست که انسان اگر شروطش رو به دست آورده باشه، یعنی شروطش رو مراعات کرده باشه، میتونه مس کنه. اما میدونید که از شروطش اینه که حالا اصلش بگیم یا بگیم اول شرطش اینه که ایشون بعد از وضو اون را پوشیده باشن، یعنی اول وضو گرفته باشن، بعد از که وضوش کامل شده دیگه چیکار کنه؟ خفش رو میپوشه. حالا بعد زمانی که بی وضو بشه، هر زمانی میخواد باشه، حالا میتونه مس کنه و شروع میشه. طبعا مدت داره، برای مقیم 1 روز و 1 شب، برای مسافر 3 روز و 3 شب. این مدتی است که اجازه داده شده برای افرادی که خف پوشیدن خفشون رو در نیارن و به هر حال وضو گیرن، به این صورت وضو بگیرن، یعنی مس کنن بر خف. اگر در آوردن طبعا مسشون باطل شده و بایستی چیکار کنن؟ از 9 روز حساب کنن. یا اینکه اون چیزی که لزوم داشته باشه که در بیاره، مثلا غسل برش واجب باشه، طبعا در میاره. اما برمیگردیم به هر حال بر جوراب که بعضی از علما این رو اگر رقیق باشه، اگر نازک باشه، اگر پوست بدن ازش پیدا باشه، این رو جایز نمیدونن، مس کردن بر آن جایز نمیدونن. خیلی از فقها و مذاهب‌های فقهی این رو جایز ندونستن، گفتن که به هر حال پوست ازش پیداست. خف اینه که چه به هر حال قوی باشه، بشه درش راه رفت و آب از درش نفوذ نکنه و از این مسائل. اگر چنان باشه که نازک باشه و پوست بدن یا پا ازش پیدا باشه، خیلی از علما اون رو جایز ندونستن. بعضی از علما در مقابل مطلقاً چه جایز دونستن، زیرا که در حدیثی است حضرت مغیره بن شعبه رضی الله عنه روایت می‌فرمایند که می‌فرمایند که رسول الله صلی الله علیه و سلم مسح علی الجوربین و نعلین، یعنی جوراب و نعل که پوشیده بود چیکار کرد؟ رسول الله روش مس کرد. بعضی این رو حمل کردن بر خف یا اون جورابی که همانند خف هست و میشه درش راه رفت. اما بعضی هم لفظ به هر حال همون مطلق لفظش که به وجود رسیده، این رو قیاس بر خف کردن و این رو مراعات کردن که همون جوراب هست. هر چیزی که جوراب نامش باشه و محل فرض رو بگیره دیگه این حکم به خودش بگیره به نام این حدیث و درست هست. علی کل حال جمهور فقها بر اینن که جوراب اگر رقیق باشه و نازک باشه و پوست برش پیدا باشه جایز نیست. اما بعضی از علما به هر حال این رو جایز دونستن. حالا شما به هر کدوم عمل کردین بر اساس فتوا و اجتهادات امت و علمای امت، به هر حال امیدوارم که عملتون درست باشه و صحیح باشه. طبعا اگر مراعات خلاف کنید و اگر احترام بذارید به آراء مخالفین و سعی کنید بر اساس اختلافی که دارن و عدم تجویزی که کردن شما این عمل رو انجام ندین، بر بگردین به اصل رأی اونها، پس میگیم که چیه؟ افضلتره و بهتره و ادب احترام مخالف رو به جا آوردین. پس مانی نداره و بهتره که رأی جمهور انتخاب کنید. اما اگر رأی غیر جمهور هم انتخاب کردین، کسی نگفته که به هر حال حالا وضوء باطل هست یا نمازت باطل، زیرا که خیلی از بزرگان و از علمای اهل سنت این رو رعایت کردن و چیه؟ اجازه دادن. بله، سوال بعدی ما
سوال سومی است که خانمی پرسیدن که ما مراجعه داشتیم با همسرم در یک از مراکزهای حالا درمانی برای حالا کاشت فرزند یا بویضه در رحم مادر که این عمل انجام شده و به ما گفتن که از آن چیزی که به هر حال بویضه‌ای که گرفته شده نگهداری میشه و هر زمانی بخوان میتونن ازش استفاده کنن. بله، حال من میگه شوهرم از دست دادم و آیا الان که از دست دادم و اون چیزی که وجود داره طبعا از شوهر خودم هست، من میتونم برم این کار رو انجام بدم یا نه؟ لطفا توضیح بدید. ولی سوال جالبی است و آن اینکه طبعا ایشون باردار نمیشدن، حالا به هر علتی، حالا از مرد بوده از زن بوده، هر کسی حالا ضعف در رحم خودش بوده، کاری نداریم، علت به هر حال پزشکان معین میکنن، اما ایشون رفتن زیر نظر پزشک. خب طبعا بعد باردار شدن از همسرشون. طبعا این راهی گوناگونی داره دیگه، ما کاری نداریم، فقط اصل میگیم که اون از شوهر خودش بوده و از رحم خودش، اینطور نبوده که رحم زن دیگه باشه و در اونجا به کار گرفته شده بعد نقلش کردن به رحم خودش. نه، چون چیزی طبعا جایز نیست. اما این همون از اصلش و از اولش چیه؟ خودش بوده و شوهرش کسی دیگری نبوده، فقط به هر حال زیر نظر پزشک بوده که این کار صورت بپذیره. حالا ایشون شوهرش رو از دست دادن، با وجودی که ایشون بهشون سفارش شده قبلا که میتونن مستقبل بدون که حالا شوهر مراجعه کنه، این وجود داره اگر بخواد و میتونه این کار رو انجام بده و امید هست که به هر حال صورت بپذیره، باز نتیجه بگیره. میگه الان که من شوهرم از دست دادم، از همون به هر حال معنی شوهر که وجود داره میتونه این کار رو انجام بده یا نه؟ میگه لطفا توضیح بدین. طبعا جایز نیست. حالا درستی زمان حیات خودشون ایشون همسر شما بودند و شما محرم بودید با ایشون، درسته؟ محرم اینه که محرم ازدواج، یعنی محرم اسرار. اما الان دیگه بعد از وفات ایشون دیگه اون رابطه زوجیه از بین رفته، شما الان میتونید ازدواج کنید، درسته؟ شما هیچ ممانع شرعی وجود نداره، موانع شرعی هم باید برات وجود نداره که شما ازدواج نکنید با کسی دیگه چون حالا همسر فلان شخص بودین. نه، الان دیگه شما آزاد شدید، میتونید ازدواج کنید با کسی دیگه، پس اون ارتباط زوجیه‌ای که قبلا وجود داشته بوده الان ندارید. پس بر همین اساس باز شما نمیتونید که الان برید باردار بشید از همین شوهری که حالا وفات کرده اما آثارش به هر حال مونده، به هر حال اون چیزی که در حیاتش ازش گرفتند و بایگانیش کردن به هر حال در خزانه ها، حالا شما میتونید چیکار کنید؟ ازش باردار بشین. نه خیر، این شرعاً جایز نیست و مجمع بحوث اسلامی هم این رو تحریم کرده در جلساتی که داشته در شاید بگیم 20 سال قبل از این، و این شرعاً جایز نیست و صحیح نیست. اما اگر کسی شوهرش در حیات باشه میخوان این کار رو بکنن، با همسرش اتفاق کنند و برن مراجعه باشه، از همسر باشه مباشرتاً برای همسرش، زن خودش، نه برای کسی دیگه، این به هر حال جایز دونستن و درست دونستن و صحیح هست. اما بر اساس اون چیزی که سوالتون ذکر کرده بودین دیگه درست نیست و صحیح نیست، زیرا که الان ارتباط زوجیه خدمتتون عرض شد چیکار شده؟ دیگه از بین رفته و وجودی نداره. بنابراین پس شما حق ندارید الان دیگه برین برای این کار، این دیگه فراموشش کنید و اگر میخواید بچه دار بشین باید ازدواج کنید. بله، ظاهرا ما یک میون برنامه داریم، بعد از میون برنامه بازم ان شاءالله با هم برنامه را ادامه خواهیم داد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. سوالی است که خواهرمون، یکی از خواهرانمون این سوال رو به این صورت مطرح فرمودن: اگر زن پاهاش پیدا باشه میتونه نمازش رو بخونه و اگر داره دوش میگیره و با همون حالت حالا ریانی
بگیم ایشون فرمودن لختی میتونه زیر دوش همونجا بازم وضو بگیره، این جایز هست یا نه؟ سوال خب دو قسمت هست. اولا درباره صحت نمازش با اینکه پاهاش بیرون باشه، آیا این صحیح هست یا نه؟ علما در این باره خلاف دارن. در حدیثی است از ام سلمه رحمه الله رضی الله تعالی عنها اینکه میفرماید وقتی از این سوال شد آیا زن میتونه در چادرش و مقنعش اینا نماز بخونه، فرمودن اگر این بلند باشه که پاهاشو بپوشانه بله، برداشت میشه که پاهای زن در نزد ایشون و در فقه ایشون الان با این حدیث، در فقه حدیث اینه که حتما پاها چیه؟ میبایستی پوشیده بشه و پاها جزء اماکنی است که نبایستی پیدا بشه، چه در نماز و چه در غیر از نماز، بجز صورت و دو کف دست که استثناء شده و میتونه نماز بخونه، اما پاها میگه که چیه؟ قدم ها حتما عورته. این رأی جمهوره. رأی جمهور فقها بر اینه که پاهای زن حتما میبایستی پوشیده باشه و حالا چادرش بلند باشه، پیراهنش بلند باشه، اون رو بپوشانه، با کیسهای مخصوص به هر حال پاهاش رو بپوشانه، به هر نحوی که پاهاش چیه در نماز پوستش مشخص نشه مانع میتونه نماز بخونه. اما اگر که پیراهن کوتاه باشه، چادر کوتاه باشه، پشت پا همانند پاهای مردان مشخص بشه، گفتن که نمازش طبعا اگر میدونه و این کار میکنه نمازش باطل، زیرا که اگر که جاهل است و نمیدونه که میدونه که جهل خودش که عذر هست و نمیشه براش حکم صادر کرد، چون جهل نمیدونه. آخه وقتی که نمیدونه که مانند کسی که اصلا نمیدونه الان وقت ظهر هست نماز بخونه نخونه، خب نمیدونه دیگه که الان وقت ظهر شده یا نشده، پس نمازی براش نیست تا اینکه مطمئن بشه وقت ظهر چیه رسیده، اون زمان میتونه میبایستی واجبش هست که نمازشو بخونه. اما کسی که نمیدونه چیزی ازش برش جهل حاکم هست، خب نمیشه براش حکم صادر کرد. اما اونایی که میدونند طبعا درست صحیح نیست. اما امام ابو حنیفه رحمه الله و کسانی که موافق کردن با ایشون فرمودن که پاها هم همانند کف دست و صورت جواز هست، لازم نیست که حتما اون رو بپوشونه و در نمازش چیه درست هست و صحیح هست. به هر حال این مسئله خلافی است، اما رأی جمهور اینه که بپوشانیم و بس بهتره که ما هم این رو مراعات کنیم و احترام به هر حال خلاف داشته باشیم نسبت به فرد مقابل و پوها را پوشانده بشه. اما قسمت دوم سوال ایشون که فرموده بودند با دوش گرفتن با حالت حالا لختی عریانی در حالتی که داره دوش میگیره، اولا اولاد بهتره و اولاتره که انسان حتی در حالت دوش گرفتن هم چیه به هر حال حالا یک عورت خودش رو بپوشونه، حالا با هر چیزی که میخواد باشه، این اولاتره و افضلتره و به هر حال خداوند مستحق‌تره که ما ازش حیا کنیم، درسته و بهتره این که این باشه. حالا اگر که کسی نگفته حرام هست در محلی که تنها باشه، خودش تنها هست و داره دوش میگیره، حالا کلا لخت شده، لباسش در آورده، معنی نداره حالا مرد باشه زن باشه، کسی نگفته حرام است، حرام نیست. شاید بگیم که مراعات ادب با این که به هر حال فرشتگانه با انسان هستن، خداوند حضور داره، یا بگیم که اون رو میبینه، به هر حال انسان حیا کنه چیه بهتره و افضل تره. اما اینکه وضوء ایشون درست هست یا نه، ببینید وضوء ارکانش مشخص هست و واجباتش مشخصه و شروطش مبین هست و جز شروط این آورده نشده که حتما وقتی کسی میخواد وضوء بگیره حالا میبایستی عورتش رو پوشیده باشه و جایی از بدنش پیدا باشه یا نباشه. این شرط و شروط ها نیومده. بس قرآن میفرماید که بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الكعبین. و ببینید همون حالا علما نیت رو در نظر گرفتن، گفتن نیت رکن هست، واجب هست و همچنین شستن صورت و دو دست ها و مسح سر و همچنین پاها و ترتیب بین این اعضاها،
ترتیب اعضایی که ذکر شده در اینا، این ترتیب هم واجب هست و لازم هست که انسان مراعاتش کنه. میبینیم که حالا کشف عورت بودن و یا اینکه عورت پوشیده بودن عورت و یا اینکه حالا لباس پوشیده باشه نه پوشیده باشه درش شرطی نکردن و فقها هم در این امر چیزی نگفتن اصلا. چرا که خدمت شد به هر حال جزء ارکان و شروط و واجبات نیست. پس کسی که به این حالت حالا وضو بگیره، داره در استخر شنا میکرد به قصد وضو گرفتن، به هر حال زیر آب رفت و رو دریا بود یا اینکه دوش میگرفت یا به هر حال هر کاری میکردن در حالتی بودن مانعی نداره و این صحیح هست و درست هست و مانعی نداره و وضوش هم خدمت کنم درسته و تقدیم چپ و راست میشه سنت هست. وجود آب و بین کردن باز در نزد جمهور فقها سنت هست، شستن دهن و بینی سنت هست، زیرا که در قرآن ذکر نکرده و همین فرق گذاشتن اون چیزی که به هر حال در قرآن هست و در قرآن نیست، گفتن که چیه سنت هست. حتی بعضی از فقها البته در بعضی از مذاهب اسلامی اون رو واجب هم دونستن. به هر حال امیدوارم که سوال کننده ما جوابش رو گرفته باشه. سوال بعدی ما میگه که حکم بلند خوندن نماز در نمازهای شب برای زنان حکمش چیست؟ آیا این امر جایز هست یا مختص مردان هست؟ لطفا توضیح بدین. ببینید حالا ایشون گفتن نماز شب، فکر کنم شاید نماز سنت داره هست، یعنی تهجد. حالا خانمی در منزل میخواد تهجد بخونه، مثلا میخواد یکم بلند بخونه که البته مزاحمت ایجاد نکنه برای کسی، اما خودش یه حضور ذهن داشته باشه. آیا این درست هست یا نه؟ ما اصلا صحبت میکنیم رو اصل، رو فرض. نمازهایی هستن که جهری هستن همانند مغرب، عشا و فجر که بلند میخونن. در مساجد میبینید که اماما ائمه چیه بلند میخونن. و نمازهای ظهر و عصر هست که سری است، درسته؟ یعنی هر کسی برای خودش آهسته میخونه. حالا حکم مرد و زن در اینجا تفاوتی داره یا نداره؟ فرق داره یا فرقی نمیکنه؟ یا اینکه اونا در مسجد هستن اینا در خونه هستن باز شاید تأثیری داشته باشه در حکم؟ عموما نخیر، هیچ تفاوتی نداره، هیچ فرقی نداره. جهر خوندن و سر خوندن برای اون کسانی که نماز میخونن اعم از این که مرد باشن یا زن باشن. پس جهر خوندن و یا سر خوندن در اصل این توصیفی است برای نمازهای روز و نمازهایی که در شب انسان میخونه، نمازهای عشا، مغرب و فجر. پس هر دو جنس، یعنی مرد باشه زن باشه، میتونن چیه نمازشون رو چیه بلند بخونن. اما اینه که خب معمولا زنها با آواز بلند خوندن اینها شاید حالا افراد باشن تو خونه اینا مزاحمت ایجاد کنن برای افراد. اینا بهتره که چیه حالا اگر در مسجد در مصلی خاصی دارن که مزاحمت ایجاد نمیکنه، خب میتونن برای خودشون بلند بخونن، مانعی نداره. این که حالا زن بلند بخونه بلند نخونه، فقها در بابهای مثل حج، تلبیه حج گفتن و اقامه کردن و این مسائل همش بهش اشاره کردن که آیا زن میتونه آوازش بلند بخونه یا نمیتونه، یا درش جایز هست یا جایز نیست. عموما شریعت اون رو من نکرده که بگیم حالا من باشه، نخیر من نیست، تا زمانی که مزاحمتی ایجاد نشه برای احدی، چه از طرف مردان چه از طرف زنان، خب میتونه بلند بخونه و هیچ موانعی هم براش وجود نداره. اما اینکه شاید بگیم که سوالی در لابلای این سوال که مطرح شده که حکمت چیست که بعضی از نمازها حالا سری هست، بعضی از نمازها جهری هست. و اگر توجه کرده باشیم میبینیم که نمازهایی که در شب خونده میشه معمولا جهری هست، انسان اون رو با بلند میخونه، با آواز بلند میخونه. اما نمازهایی که در روز هست میدونید که آهسته آهسته هست و هر کسی حالا برای خودش میخونه. و حالا حکمت های گوناگونی بیان کردن، اما اصل هر چیز که حالا اون لازم است که ما بر اون باشیم اینه که تبعیت از رسول الله صلی الله علیه وسلم. و این اصل هست، لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه، یعنی تبعیت از شریعت اسلام و تبعیت از سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم. این که حکم این هست که به هر حال حالا
در روز مخفی خونده بشه، به صورت سر خونده بشه و در شبها به صورت جهر خونده بشه. این سنت است، این است که از رسول الله صلی الله علیه و آله به ما رسیده و ما طبعا تسلیم امر هستیم. اما این معناش این نیست که حالا بگه ما در پی معرفت علل احکام و حالا مقاصد اون باشیم. نه، خب معنی نداره که انسان بدونه و بتونه برداشت بکنه که منظور از این عمل حالا چیست، مقصود چیست، هدف چیست. خب خیلی خوبه که این منظور نیست که ما حکمی رو میطلبیم اما بر اساس حکمت و اسراری که داره اگر نباشه به نظر خودش خب نمیتونه بپذیره. نه، این غلطه، این طبعا محکومه. کسی این چیز رو نمیگه، هیچ مسلمان این چیز رو نمیگه، بلکه بدون یعنی با تأکید و بدون درنگ میگیم که هیچ حکمی در اسلام وجود نداره مگر اینکه حتما از احکامی و از حکمت و اسراری به هر حال حکمت و اسراری درش نهفته هست که حالا ما چه بسا بهش پی برده باشیم و چه بسا هم هنوز بهش پی نبریم. چه احکامی هستن که ما علتش رو و مقاصدش رو بدون پی بردیم و فهمیدیم و شناختیم و چه بسا احکامی است که ما هنوز هم به اسرار و حکمت‌های اون هنوز دست پیدا نکردیم. اینجاست که پس تسلیم شدن در مقابل دستورات شریعت اسلام این هست. حالا بعضی هم برداشتایی کردن، مثلا افرادهایی گفتن که در شب معمولا مردم از سر کار اومدن منزل هستن، حضور پیدا میکنن در مساجد. بلند خوندنشون یعنی یک نوع تعلیم هست، یادگیری هست که سبب بشه اونهایی که ملحق شدن به امام طبعا یاد بگیرن، حفظ کنن، یادآوری بشه براشون قرائت قرآن و احکام. و اما در روز کسانی که با رسول الله بودن افرادهای خاص بودن و حالا یا بزرگانی بودن که معمولا از نظر تجارتی مشکلی نداشتن، سر کار یعنی حضور نداشتن در کار، بیرون نبودن. اینجاست که میگه پس خودشون معمولا میدونستن یا به صورت خاص از رسول الله میپرسیدن صلی الله علیه و سلم. این هم گفتن، البته بعضی گفتن که نه، علت این که شب بلند خونده میشه ذهن حالا دیگه وقت آرامش و سکون، هنگامی که فکر و ذهن و لسان یعنی به هر حال زبان با هم باشه، انسان اون بیشتر میتونه به هر حال یعنی سرایت کنه به قلبش، اون چیزی که میخونه توجه میتونه بیشتری داشته باشه به اون چیزی که تلاوت میکنه. به همین منظورم خداوند میفرماید که ان ناشئة اللیل هی اشد وطئا و اقوى مقیلا. درسته؟ اون چیزی که در شب به هر حال برپای داشته میشه، اون چیزی در انجام داده میشه و تلاوت هایی که خونده میشه، نمازی که برپای داشته میشه در شب بهتر هست و قویتر هست و اقوى مقیلا و طبعا رسوخ بیشتری میکنه این اقوال در اذهان. اینجاست که پس شب وقت آسایش هست، وقت آرامش هست، وقت سکون هست و اثر بیشتری پیدا میکنه. انسان وقتی که میخواد حالا حفظ مراجعه کنه یا در تفکر فرو بره، اثر بیشتری داره. مثل روز نیست که انسان فکرش مشغول باشه. اینجاست که باز شب گفتن که از علل و حکمتش همین هست که بله، که در شب جهر خونده بشه و در روز سر. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه انشالله بازم خواهیم گشت و ادامه خواهیم داد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالاتی که مطرح شده بود و داشتیم. یک سوالی است باز در مسائل زنان که خواهر میفرماید که شناخت زمان طهر برای زنانی که عادات ماهیانه هستند، یعنی چه زمانی میگیم که حالا مطمئنا اینها پاک شدن، یعنی چه زمانی برامون نماز لازم هست که به هر حال از سر بگیریم. معمولا زنان خودشون میدونن دیگه، معمولا هر زنی شاید یک عادت خاصی داشته باشه
و خب فرق کنه با یکی. بعد علما و فقها طبعا در کتاباشون اینو بیان کردن که یا اینکه اونها معیارهایی رو در نظر گرفتن برای اینکه بگیم حالا زمان شروع عبادت از چه زمانی است. بعضیا به انقطاع براشون پیش میاد به هر حال روز مشخصی، حالا روز بعد 7 روز از عادت، 5 روز از عادت، بیشتر یا کمتر، که فقها گفتن نبایستی از 15 روز بیشتر بگذره و طبعا یک انقطاع صورت میپذیره و هیچ آثاری به هر حال از عادات ماهیانه نمیمونه و خب زن میدونه دیگه، حالا متوجه میشه خودش که پاک شده، پس الان دیگه از همون لحظه چیه واجب میشه براش این که غسل بزنه و عباداتشو انجام بده. بعضیا نه، به صورت حالا میگه پله پله هست، بعد شدت حالا آثار عادات ماهیانه کم میشه و خب از نظر رنگی حتی از نظر به هر حال شدت اینها کمتر میشه، خب به یک ماده زرد رنگ تبدیل میشه که در اون زمان هم نزد فقها و خیلی از فقها بر اینن که این زمان عادات ماهیانه هست و حق نداره تا اینکه حتی مایه زرد رنگ هم از بین بره و مبدل به سفید بشه و با انقطاع این چیه خب دیگه میگه پاک شده. و زمانی که آثار سفیدی ازش مشخص شد بعد میگیم که چیکاره، به هر حال پاک. اینو زنان معمولا خودشون بهتر میدونن، میتونن از خواهرانی که در به هر حال واعظه هستند بپرسن و اینها رو چیکار. اون چیزی که لازمه ما بدونیم اینه که هنگام انتهای عادت واجبه که عباداتی که لازم هست غسل بزنه براش، حالا دیگه اگر وقتش رسیده باشه انجام بده و نبایستی صبر کنه. من یادم است بعضی افرادها میگفتن که در فلان روز اگر کسی به هر حال پاکی بهش دست بده حق نداره غسل کنه، زیرا که این روز سنگین است یا روز فلان است و میبایستی یه روز قبل یا روز بعد باشه. ببینید این اصالت نداره در شریعت، بلکه یک نوع خرافات هست که روزی رو بر روز دیگه از نظری خوب و بدی که خودشون تعیین کردن و شریعت بهش اشاره نکرده بگیم که این افضلتره و این قویتره و این سنگینتره یا این فلان هست. نه، چنین چیزی نیست، بلکه افضل الایام طبعا در شریعت جمعه هست، جمعه ذکر شده، اما این تو نیست که هیچ عبادتی در این جمعه حق ندارین شما انجام بدین یا اینکه عبادت زیادی باشه بجز نماز جمعه که بجای نماز ظهر هست، میدونید این احکام خاص خودش داره. اما این تو نیست که حالا دیگه شما حق ندارین دوش بگیرین، حق ندارین لباس بشورین، حق ندارین فلان کنید. نه خیر، چون چیزی نیست مگر برای افرادی که نماز جمعه براشون لازم است و واجب است حضور پیدا کنن در مسجد. حالا اینا میخوان مشغول تجارتی بشن، خب دی حق ندارن با اذان، حق ندارن اینا مشغول عبادتی غیر از چیه، غیر از نماز جمعه باشن. این که میبایستی حتما به نماز جمعه برسن و اونجا نمازشون. اما اینکه بگیم حالا دور نشیم از مطلبمون که بگیم روز سه‌شنبه یا روز چهارشنبه امروز کسی حق نداره دوش بگیره، این خرافات هست و این جایز نیست، بلکه شرعاً شما مکلفین، خواهرامون مکلف هستند که به مجرد اینکه یقین پیدا کردن حالت انقطاع ماهیانه صورت پذیرفته حتما باسه غسل کنن و عبادت ها رو از سر بگیرن. اگر فکر کنید نماز ظهر، بعد از نماز ظهر ایشون این حالت پاکی بهشون دست داد و وقتی به جز نیم ساعت بیشتر نمونده نماز عصر، میبایستی حتما شروع کنه به غسل و تدارکات غسل و اینها، این رو به جای بیاره تا قبل از فوات ظهر بتونه چیکار کنه، نماز ظهرش رو بخونه. حال اگر که ایشون مشغول طهارت این بودن و غسل بودن اینها اما وقت تمام شد، ایشون طبعا این نماز رو قضا میکنند، نماز ظهر با عصر، و گناهی هم در تأخیرش ندارند و مانعی ندارند. هرچند بعضی از فقها گفتن از اونجایی که ایشون وقت ادا کردن رو پیدا نکردن زیرا که مشغول بوده، بعض میگیم که طبعا حالا مانعی نداره، اما جمهور علما بر قضای اون هستن، زیرا که حالا خارج نیست که انسان بعضی موقع به هر حال با رفت و برگشت‌های و حرکاتایی که انجام میده وقت‌ها رو طبعا ضایع میکنه، به تلفن نگاه میکنه، به تلویزیون نگاه میکنه، به برنامه بعدی که خودش رو مشغول میکنه، به هر حال به هر چیزی تا اینکه وقت کم بگذره.
به هر حال ایشون بهتره که بگیم چیکار کنه، نماز عصرش، نماز ظهرش هم بخونه. هرچند بعضی از فقها وریدن که کسی که در زمان عصر هم پاک بشه ظهرش هم باید نمازشو بخونه، زیرا که وقت این دو با هم دیگه چی متصل هست. اینم بعضی از علماست. و تا زمانی که غسل نزده ایشون حق هیچ ادای عبادتی ندارند، طبعا نه نماز و نه روزه و نه مقاربت جنسی با همسر. همه اینها چیه؟ حرام هست، مگر تا اینکه غسل بزنن. بعد از غسل چیه؟ این جایز هست و این درست هست. به هر حال امیدوارم که جوابشون رو داده باشیم. برمیگردیم به یک سوالی باز که فکر کنم این آخرین سوال ما باشه در این برنامه، که اگر وقت کافی بیاریم انشاءالله. میگه که یکی از دوستان فرمودن که آیا زکات رو میشه با پول زکات میشه کتاب‌های دعوی خرید و یا نشر کرد؟ پول زکات دارن، میخوان که از این طریق به هر حال کتیباتی که حالا در تعلیم احکام اسلام هست، در عبادت هست، در توحید هست، اینها میخوان چاپ کنن یا اینکه میخوان این به هر حال توزیع کنن با پول زکات. آیا این جایز هست یا جایز نیست؟ میدونید که اصنافی که زکات براشون درست هست و صحیح هست، خداوند اون رو در قرآن معین کرده و بارها ما ذکر کردیم. اینا 8 گروه هستند و من از جمله اونها فرمودن که و فی سبیل الله و ابن السبیل و فی سبیل الله و ابن السبیل، درسته؟ و در راه خدا بعضی از فقها این رو مختص دونستن به کلمه جهاد. گفتن زمانی که یعنی از پول زکات ما میتونیم برای رسوندن دین اسلام به افرادی که بهشون نرسیده از طریق جهاد این رو وسایل جهاد رو مهیا کنیم، مجاهد رو به هر حال چیکار کنیم؟ مسلحش کنیم، از این جهت حتی حق و حقوقش رو بهش بدیم تا اینکه این دین رو برسونه. اگر توجه کرده باشیم منظور از جهاد رسوندن چیه؟ همون بلاغت و تبلیغ اسلام هست و دعوت اسلام هست به افرادی که بهشون نرسیده از دور هستند. و همین کار رو از این طریق، از طریق نشر کتاب، به هر حال دیگر مسائلی که نقد عقیده و دین و فقه میکنه به افراد، چیکار میکنه؟ براشون میرسونه. پس هدف مشخص هست، هدف یکی هست و همون رساندن دین حالا به افرادی که دوردست هستند و بهشون نرسیده، چه بسا حالا چه از طریق جهاد و چه از طریق جهاد با قلم. به هر حال پس بنابراین علما جایز دونستن و صحیح دونستن که از زکات این رو باز وسایل دعوی رو فراهم کنن و توزیع کنن و میشه از این رو از زکات داد. مخارج این رو میتونن از زکات اخراج بشه و بهشون پرداخت بشه. ببینید بعضی گفتن که شما الان اموال زکاتی اینطور نیست که تمام اموال زکات رو در این راه دارین خرج بکنین، یعنی حق فقیر و فقرا را ندادید. نه، فقیر و فقرا و مؤلفت قلوب و رقاب اینا حقایی دارند که طبعا حقشون به هر حال همه اینها 1/8 خودشون میگیرن، اما اون قسمتی که ما برای خدا در راه خدا قرار دادیم چیه؟ این در این راه مصرف میشه. بعضی از فقها اتفاقا وقتی که گفتن للفقراء، اموال رو للفقراء، برای فقرا داده بشه، بعضی گفتن که این در تملک در آوردن اموالی که در دست ماست برای فقراست، میبایستی ما اون رو به ملکیت اونها در بیاریم، یعنی اینکه حق نداریم چیزی دیگه براشون فراهم کنیم، بلکه این مال رو میبایستی به اونها بسپاریم تا ملکیتشون چی درش ثابت بشه و بتونن درش تصمیم بگیرن. بعضی اینو گفتن، اما بعضی علما بیکم وسیع‌تر فکر کردن، گفتن که نه، ببینید درسته این مال فقراست، اما اون چیزی که اینها ضرورت دارن اگر ما براشون فراهم کنیم چیه؟ این هدف رو رسوندیم و این هدف رو به دست آوردیم. یعنی در اصل بی‌نیاز کردن فقیر بر اون چیزی که چیه در معیشت نیاز بهش داره، یعنی در اصل تکافل فقیر
و بار فقیر رو به دوش گرفتن از هر نظر که ما از طریق زکات این رو به هر حال به دوش بگیریم. یعنی فکر کنید اگر مدرسه ندارن که نیاز هست، میبایستی یک مرکز دعوی و تعلیمی و تربوی باشه، خب میشه از زکات مدارس حتی براشون درست کرد. بیمارستان جزء مسائلی است که نیاز دارن افراد مسلمان ها بهش مراجعه میکنن. میدونید فقیر و فقرا و غیره، پس میشه برای فقرا این رو تأسیس کرد و همچنین حالا برق آوردن و آب آوردن و دیگر مسائل دیگه که در جامعه بهش نیازمند هستن فقیر و فقرا. در اصل پس میخوام بگم که رأیشون بر اینه که منظور از اعطا به فقیر و فقرا اینه که خواسته هاشون برآورده بشه، نیازمندی هاشون برطرف بشه، اینها سربار جامعه نباشند. پس اون چیزی که به هر حال میتونه براشون مورد استفاده قرار بگیره و بهشون فایده میرسونه، پس ما حق داریم از زکات برای اونها چیکار کنیم؟ براشون فراهم کنیم. این رأی خیلی از فقها و از بزرگان امت هست که پس دادن زکات، مختص کردن به فقرا این نیست که ما حتما بهشون پول بذاریم تو جیبشون، نه، اون چیزی که نیاز هست. پس بر اساس این رأی حتی میشه به هر حال براشون در منزلشون حالا برقکشی کرد، آب آورد، میتونیم وسایلی که نیاز دارن براشون فراهم کرد. حالا کولر ندارن، یخچال ندارن، فریزر ندارن، هر چیزی که اینها نیاز داشته باشن در منزلشون اگر نباشه، شما میتونید بنابر این رأی چیکار کنید؟ از زکات این براشون فراهم کنیم. البته نباید با همراه با منت باشه که فکر کنید شما بهشون هدیه میدید و منتی هم بر سرشون باشه، نه. به هر حال لازم گفتن هم نیست که حالا بگیم ما از زکات بدادیم یا از زکات ندادیم، اینم گفتنش هم لازم نیست. برای ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و در آخر همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.